فریدون به داد و به تخت و کلاه همی داشتی راستی را نگاه. زپیران چو بشنید افراسیاب، سر مرد جنگی در آمد زخاب. یکی سخت سوگند شاهانه خرد، به روز سپید و شب لاج برد. به دادار کو این جهان آفرید، سپه رو داد و دام و جان آفرید که ناید بدین کودک از من ستم نه هرگز برو برزنم تیزدم زمین را ببوسید پیران و گفت که ای دادگر شاه بیار و جفت بر این بند و سوگند تو ایمنم کنون یافت آرام جان و تنم و از آنجا بر خسرو و آمد دمان رخی ارغوان و دلی شادمان بدو گفت که از دل خرد دور کن چو رزم برد پاسخش سور کن مرو پیش او جز به دیوانگی مگردان زبان جز به بیگانگی هیچ گونه به گرد خرد یک امروز بر تو مگر بگذرد به سر بر نهادش کلاه کیان به بستش کیانی کمر بر میان یکی باره گام زن خواست نغز بر او بر گب پاک مغز بیامد به درگاه افراسیاب جهانی بر او دیده کرده پراب روارو رو بر آمد که بکشای راه که آمد نوا این یکی پیشگاه همی رفت پیشندرون شاه گرد، سپهدار پیران را پیش برد. بی آمد به نزدیک افراسیاب، نیا را رخ از شرم او شد پراب، بران خسروی یال و آن چنگ او، بدان شاخ و آن فر و اورنگ او، زمانی نگه کرد و نیکو بدید، همی گشت رنگ رخش ناپدید. تن پهلوان گشت لرزان چو بید. ز جان جوان پاک بکس زمانی چنان بود بکشاد شهر. زمانه به دل شندر آورد مهر. بپرسید کی نو رسید جوان. چه آگاه داری ز کار جهان. بر گوسفندان چه گردی همی؟ زمین را چگونه سپردی همی؟ چنین داد پاسخ که نخچیر نیست، مرا خود کمان و پر تیر نیست. بپرسید بازش ز آموزگار، ز نیک و بد و گردش روزگار. بدو گفت جایی که باشد پلنگ، به در دل مردم تیز چنگ. سه دیگر بپرسیدش از مام و باب، ز ایوان و از شهر و از خرد و خواب. چنین داد پاسخ که در رند شیر نیارد سگ کارزاری به بخندید بخندید خسروز گفتار اوی سوی پهلوان سپه کرد روی. بدو گفت که این دل ندارد به جای. ز سر پرسمش پاسخ آرد ز پای. نیاید همانا بد و نیک از اوی. نز اینسان بابد مردم کینجوی. رو این را به خوبی به مادر سپار. به دست یکی مرد پرهیزگار. گسی کن به سوی سیابوش گرد، مگردان بداموز را هیچ گرد. ز اسب و پرستنده و بیش و کم، بده هرچه باید ز گنج و درم. سپه بر برو کرد لختی شتاب، برون بردش از پیش افراسیاب. به ایوان خیش آمد افروخته، خرامان و چشم بدی دوخته. همی گفت که از دادگر کردگار درخت نو آمد جهان را به در گنجهای های کرد باز. زهر گونه ای شاه را کرد ساز. ز دینار و دیبا و تیغ و گهر ز اسب و سریح و کلاه و کمر هم از تخت و از بدرهای درم ز گستردنی ها و از بیش و کم گسی کردشان سوی آن شارستان کجا جملگی گشته بود خارستان فرنگیز و کی خسرو آنجا رسید بسی مردم آمد ز هر سو پدید به دیده سپردند یک یک زمین زبان دد و دام پر آفرین همی گفت هر کس که بودش هنر سپاس از جهان داور دادگر که از آن بیخ برکند فرخ درخت از این گونه شاخی برآورد سخت. ز شاه کیان چشم بد دور باد، روان سیابش پر از نور باد. همه خاک آن شارستان شاد شد، گیا بر چمن سر به آزاد شد. ز خاکی که خون سیابش بخرد، به ابرندر درآمد. درختی زگرد، نگاریده بر برگ ها و چهر او، همی بوی مشک آمد از مهر او، به دیمه نشان بهاران بودی، پرستشگه سوگواران بودی، چنین است کردار این گند پیر، ستانت ز فرزند پستان چو پیوسته شد مهر دل بر جهان به خاک اندر سرش ناگهان تو از وی به جز شادمانی مجوی به باغ جهان برگ اندوه مبوی اگر تاج داری و گرد دست تنگ نبینی همی روزگار درنگ مرن جان روان کین سرای تو نیست به جز تنگ تابوت جای تو نیست. نهادن چه باید به خوردن نشین بر امید گنج جهان آفرین. چو آمد به نزدیک سر تیغ شست، مده می که از سال شد مرد مست. به جای انانم اصاداد سال. پراگنده شد مال و برگشت حال. همان دیده بان بر سر کوه سار نبیند همی لشکر شهریار. کشیدن ز دشمن نداند اینان. مگر پیش مجگان شاید سنان. گراگنده تیز پای نبند همان شست بدخواه کردش ببند. همان گوش از آبای او گشت سیر همش لحن بلبل بل. هم آبای شیر چو برداشتم جام پنجاب و هشت نگیرم بجز یاد تابوت و تشت دریغان گل و مشک و خوشاب سی همان تیغ برنده پارسی نگردد همی گرد نسرین تزرب گل نارون خواهد و شاخ سرو همی خواهم از روشن کردگار که چندان زمان یابم از روزگار که از این نام بر نامه باستان بمانم بگیتی یکی داستان که هر کس که اندر سخن داد داد من جز به نیکی نگیرند یاد. بدان گیتیم نیز خواهشگر است که با تیغ تیز است و با افسر است. منم بنده اهل بیت نبی، سراغنده خاک پای وسی. بر این زادم و هم بر این بگذرم، چناندان که خاک پی هیدرم. عبادیگران مرمرا کار نیست، در درون هیچ گفتار نیست. به گفتار دهقان کنون بازگرد نگر تا چه گوید سراینده مرد چو آگاهی آمد به کابوس شاه که شد روزگار سیاوش تباه به کردار مرغان سرش را وزتن جدا کرد سالار آن انجمن ابر بیگناهش به خنجر به زار بریدند سر زان تن شاهوار بنالد همی بلبل از شاخ سرو چو راج زیر گلان با تزرو همه شهر توران پر از داغ و درد به بیش درون برگ گلار زرد گرفتند شیون به هر کوه سار نه فریاد بود و نه خواستار. چو این گفته بشنید کابوس شاه، سر نامدارش نگون شد زگاه. بر جام بدرید و رخ را بکند، به خاکن در آمد ز تخت بلند، برفتند با موی ایرانیان بدان سوگ بسته به زاری میان، همه دید پرخون و رخسار زرد زبان از سیاوش پر از یاد کرد چو توس و چو گودرز و گیو دلیر چو شاپور و فرهاد و روحام شیر همه جام کرده کبود و سیاه همه خاک بر سر به جای کلاه پس آگاهی آمد سوی نیمروز روز به نزدیک سالار گیتی فروز که از شهر ایران برآمد خروش همی خاک که تیره برآمد به جوش پراگند کابوس بر یال خاک همه جامعه خسروی کرد چاک تهمتن چو بشنید زور رفت هوش ز زابل به زاری برآمد خروش به چنگال رخسار بشخود زال همی ریخت خاک از بر شاه و یال چو یک هفته با سوگ بود و دژم به هشتم برآمد ز شیپور دم سپاهی فراوان بر پیلتن ز کشمیر و کابل شدند به درگاه کابوس بنهاد روی دو دیده پر از آب و دل کی چون نزدیکی شهر ایران رسید همه جامعه پهلوی بردرید به دادار دارند سوگند خرد که هرگز تنم بی سلیه نبرد نباشد بشویم سرم راز خاک همه بر تن غم بود سوگناک کله ترگو شمشیر جام من است به بازو خم خام دام من است چو آمد به نزدیک کابوس کی سرش بود پرخاک و پرخاک پی به دو گفت خوی بدی شهریار پراگندی و تخمت آمد به بار تو را مهر سودابه و بدخویی ز سر برگرفت افسر خسروی کنون آشکارا ببینی همی که بر موج دریا نشینی همی از اندیشه ی خرد و شاه سترگ بیامد به ما بر زیانی بزرگ کسی کو بود مهتر انجمن کفن بهتر او راز فرمان زن سیاوش به گفتار زن شد به باد خجست زنی کوز در نزاد دریغان بر و برز و بالای او رکیب و خم خسرو بارای او دریغان گب نام برد سوار که چون او نبیند دیگر روزگار چو در بعض بودی بهاران بودی به رز مفسر نام دارن بودی. همین جنگ با چشم گریان کنم، جهان چون دل خیش بریان کنم. نگه کرد کابوس بر چهره او، به دیدش که خونین و آن مهر او. نداد هیچ پاسخ مرو راز شرم، فرو ریخت از دیدگان آب گرم. ده هم تن برفت از بر تخت اوی، سوی خانه سودا به بنهاد روی. ز پرده به گیسوش بیرون کشید، ز تخت بزرگیش در خون کشید. به خنجر به دو نیم کردش به راه، نجنبید بر جای کابوس شا. بیامد به درگاه با سوگ و درد، پر از خون دل و دیده رخسار زرد. همه شهر ایران به ماتم شدند، پر از درد نزدیک رستم شدند. چو یک هفته با سوگ و با آب چشم به درگاه بنشست پر درد و خشم، به هشتم بزد نای روین و کوس، بیامد به درگاه گودرز و توس. چو فرهاد و شیدوش و گرگین و گیو، چو بهرام و روحام و شاپور نیو، فریبرز کابوس در رند شیر، گرازه که بود اجده دلیر، فرامرز رستم که بود پیش رو، نگهبان هر مرز و سالار نو، به گردان چنین گفت رستم که من بر این کینه دادم دل و جان و تن، که در جهان چون سیاوش سوار نبندد کمر نیز یک نام دار. چنین کار یک سر مدارید خورد. چنین کین را خورد نتوان شمرد. ز دلها همه ترس بیرون کنید. زمین را ز خون رود جیهون کنید. به یزدان کتاب تا در جهان زنده هم، به کین سیاوش دل گندم بران تشت زرین کجا خون اوی، فرو ریخ ناکار دیده گروی، بمالید خواهم همی روی و چشم، مگر بر دلم کم شود درد و خشم. وگر همچنانم بود بست چنگ، نهاده به گردن در اون پال هنگ، به خاکن خار چون گوسفند کشندم دو بازو به خم کمند وگر نه من و گرز و شمشیر تیز برنگی زمان در جهان رستخیز نبیند دو چشمم مگر گرد رزم حرام است بر من می و جام و بزم به درگاه هر پهلوانی که بود چو زنگون آواز رستم شنود، همه برگرفتند با او خروش تو گفتی که میدان برآمد به جوش. ز میدان یکی بانگ بر شد به ابر تو گفتی زمین شد به کام حجبر. بزد مهره بر پشت پیلان به جام، یلان برکشیدند تیغ از نیام، برآمد خروشیدن گاودوم، دم دم نای روین و روین خم جهان پر شد از کین افراسیاب به دریا تو گفتی به جوش آمد نبود جای پوینده را بر زمین زن نیزه هوا ماندن در کمین ستاره به جنگ اندر آمد نخست زمین و زمان دست خون را بشست ببستند گردان ایران میان به پیشان اختر نختر کابیان. گزین کرد پس رستم زابوری ز گردان شمشیر زن کابولی ز ایران و از بیشه نارون ده و دو هزار از یلان انجمن سپه را فرامرز بود پیش رو که فرزند گو بود و سالار نو همی رفت تا مرز توران رسید. ز دشمن کسی را به ره بر ندید. در آن مرز شاه سپیجا بود که با لشکر و گنج و با آب بود. و رازاد بود نام آن پهلوان، دلیر و سپهتاز و روشن روان. سپه بود شمشیر زن سی هزار، همه رزم جوی از در کارزار. و رازاد از قلب لشکر برفت، بیامد به نزد فرامرز تفت. بپرسید و گفتش چه مردی بگوی، چرا کرده ای سوی این مرز روی؟ سزد گر بگویی مرا نام خیش، بجویی از این کار فرجام خیش. همانا به فرمان شاه آمدی، گر از پهلوان سپاه آمدی چه داری ز افراسیا باگهی ز اورنگ و از تاج و تخت مهی نباید که بینام بر دست من روانت براید ز تاریک تن فرامرز گفته گبه شور بخت منم بار آن خسروانی درخت که از نام او شیر پیچان شود چو خشم آورد پیل بی جان شود. مرا با تو بد زاد چرا کرد باگت همین نام یاد. گوه پیلتن با سپاه از پس است که در جهان کین خواه و بس است. به کین سیاوش کمر بر میان به بست و بیامد چو شیر جیان. برارد از این مرز بی عرض دود، هوا گرد او را نیارد بسود. و رازاد بشنید گفتار او همی خار دانست پیگار او. به لشکر بفرمود چندر دهید کمانها سراسر به زه برنهید. رد بر کشید از دروی سپاه. به سر برنهادند زاهن کلاه. زهر سو برآمد ز گردان خروش، همی کر شد از ناله کوس گوش. چو آواز کوس آمد و کر فرامرز را و دل برآمد ز به یک حمله اندرز گردان هزار، بیافکند و برگشت از کارزار. دگر حمله کردش هزار و دویست، و رازات را گفت لشکر ایست که امروز با دفری ایزدی است مکافات بد راز یزدان بدی است چنین لشکر گشن و چندین سوار سراسیمه شد از یکی نامدار همین شد فرامرز نیزه بدست دست و رازاد را راه یزدان ببست فرامرز جنگی چو او را بدید خروشی چو شیر جیان برکشید. برانگیخت از جای شب رنگ را بیافشرد بر نیزه بر چنگ را. یکی نیزه زد بر کمربند او که بکس است زیر زره بند او. چنان برگرفتش ز زین خدنگ که گفتی یکی پشه دارد به چنگ. بیفکند بر خاک و آمد فرود. سیابوش را داد چندی درود. سر نام بر دور کرد از تنش، پر از خون بیالود پیراهنش. چنین گفت، چینت سر کین نخوست، پراگنده شد تخم پرخاش و رست همه بوم و بر آتش اندر فگند، همی دود بر شد به چرخ بلند، یکی نامه بنوشت نزد پدر، زکار ورازاد پرخاش خر. که چون برگشادم در کین و جنگ، ورا برگرفتم ز زین پرنگ، به کین سیابش بریدم سرش، برف روختم آتش از کشورش. و سو نوندی بیامد به راه به نزدیک سالار توران سپاه، که آمد به کین رستم پیلتن، بزرگان ایران شدن انجمن، برازاد آزاد را سر بریدند زار برانگیخت از مرز توران دمار سپه را سراسر به هم بر زدند به بوم و ببر آتش اندر زدند چو بشنید افراسیاب این سخن غمی شد زكردارهای كهن نماندیچ بردشت زسپان یله بیاورد چوپان به میدان گله. در گنج گوپال و برگستوان همان نیزه و خنجر هندوان، همان گنج دینار و در و گوهر، همان افسر و توغ و زرین کمر، ز دستور گنجور بستد کلید، همه کاخ و میدان درم گسترید. چو لشکر سراسر شدا راسته، بر ایشان پراگنده شد خواسته به زد کوس روین و هندی درای سواران سوی رزم کردند رای سپهدار از گنگ بیرون کشید سپه راز تنگی به هامون کشید فرستاد و مرسرخه را پیش خواند زرستم رستم بسی داستانها براند بدو گفت شمشیر زن سی هزار ببر نامدار از در کارزار نگه دار جان از بد پورزال در رزمت نباشد جزو کس همال تو فرزندی و نیک خواه منی ستون سپاهی و ماه منی چو بیدار دل باشی و راه جوی چه یارد نهادن به روی تو روی کنون پیش رو باش و بیدار باش، سپه را ز دشمن نگهدار باش. ز پیش پدر سرخ بیرون کشید، درفش و سپه را به هامون کشید. طلایه چو گرد سپه دید، تفت بپیچید و سوی فرامرز رفت. از ایران سپه بر شد آبای ز گرد سپه شد هوا آب نوز. خروش سواران و گرد سپاه چو شب کرد گیتی نهان گشت ما. درخشیدن تیغ الماسگون سنانهای آهار داد بخون تو گفتی که بر شد به گیتی بخار برف روختن داتش کارزار. ز فگنده به هر سو سران زمین کوه گشت از کران تا کران چو سرخه بران گونه پیگار دید درفش فرامرز سارار دید انان را به بور سرفراز داد به نیزه درآمد کمان باز داد فرامرز بگذاشت قلب سپاه بر سرخه با نیزه شد کین خواه یکی نیزه زد همچو آزرگوش اسب ز کوه ببردش سوی یال اسب ز ترکان به یاری او آمدند، پر از جنگ و پرخاش آمدند. از آشوب ترکان و از رزم سخت، فرامرز را نیزه شد لخت لخت. بدانست ترخه که پایاب اوی ندارد، غمی گشت و برگاشت روی. پسندر فرامرز با تیغ تیز همی تاخت و انگیخت رستخیز، سواران ایران به کردار دیو، دمان پسش برکشید غریب، فرامرز چون سرخه را یافت چنگ، بیازید زانسان که یازد پلنگ، گرفتش کمربند و از پشت زین برآورد و زد ناگهان بر زمین. پیاده به پیش اندرف گند خار، به لشکرگه ها وردش از کار زار. درفش تهمتن همان گهز را پدید آمد و گرد پیل و سپاه. فرامرز پیش پدر شد چو گرد به پیروزی از روزگار نبرد. به پیش اندرون سرخ را بسته دست، بکرده و آزاد را یال پست. همه غار و هامون پر از کشته بود، سر دشمن از رزم برگشته بود. سپاه ها فرین خواند بر پهلوان بر آن نام بردار پور جوان تهمتن بر او آفرین کرد نیز به درویش بخشید بسیار چیز یکی داستان زد برو پیلتن که هر کس که سر برکشد زنجمن خرد باید و گوهر نامدار هنر یار و فرهنگش آموزگار چو این گوهران را به جا آورد دلاور شود پر و پا آورد از آتش نبینی جز افروختن جهانی چو پیش سوختن فرامرز نشگفت اگر سرکش است که پولاد را و دل پر از آتش است چو آورد با سنگ خارا کند ز دل راز خیشاش کارا کند به سرخ نگه کرد پس پیلتن یکی سر به آزاده بود برچمن برش چون بر شیر و رخ چون بهار ز مشک سیه کرده بر گل نگار. بفرمود پس تا برندش به دشت، خنجر و روزواران و تشت. ببندند دستش به خم کمند، به بر خاک چون گوسفند. به سان سیاوش سرش راز تن، به و کرگس به پوشت کفن. چو بشنید توس سپهبد برفت به خون ریختن روی بنهاد تفت. به دو سرخ گفته سرف راز شاه. چه ریزی همی خون من بیگنا. سیابش مرا بود همسال و دوست. روانم پر از درد و اندوه اوست. مرا دیده پر آب بود روز و شب. همیشه به نفرین گشاده دولب، بران کس که آن تشت و خنجر گرفت، بران کس که آن شاه را و سر گرفت، دل توس بخشای شاورد سخت، بران نام بردار برگشت بخت، بر رستم آمد به گفتین سخن که پور سپهدار افگند بن چنین گفت رستم که گر شهریار چنان خسته دل شاید و سوگوار همیشه دل و جان افراسیاب پر از درد باد و دو دیده پر آب همان تشت و خنجر زواره ببرد بدان روز بانان لشکر سپرد سرش را به خنجر ببرید زار زمانی خروشید و برگشت کار برید سر و تنش بردار کرد. دو پایش زبر سر نگونسار کرد. در آن کشته از کین برفشاند خاک تنش را به خنجر بکردند چاک. جهانا چه خواهی ز پروردگان چه پروردگان داغ دل بردگان چو لشکر بیامد ز دشت نبرد تنان پر ز خون و سران پر گرد خبر شد ز ترکان به افراسیاب که بیدار بختن در آمد به خواب. همان سرخی نامور کشته شد چنان دولت تیز برگشته شد برید سرش را نگونسار کرد تنش را به خون غرقه بردار کرد همه شهر ایران جگر خستند، به کین سیاوش کمر بستند، نگون شد سر و تاج افراسیاب، همی کند موی و همی ریخت آب، همی گفت رادا سرا موبدا، ردا نام دارا یلا بخردا، دری غرقبانی رخت همچون ماه، دریغان ای برز و بالای شاه خروشان به سر بر پراگند خاک همه جامه ها کرد برخیش چاک چنین گفت با لشکر یاب که ما را برآمد سر از خرد و خواب همه کینه را چشم روشن کنید نهالیز خفتان و جوشن کنید چو برخواست آبای کوس از درش، به جنبید بر بار گه لشکرش. به زد نای روین و بربست کوس، همی آسمان بر زمین داد بوس. به گردن کشان خسرو آواز کرد، که ای نام داران روز نبرد، چو برخی زد آبای کوس از دروی، نجوید زمان مرد پرخاش جوی. همه رزم را دل پر کنید. به ایرانیان پاک نفرین کنید. خروش آمد و ناله کرنای. دم نای روین و هندی درای. زمین آمد از سم اسپان به جوش. به ابرندر آمد فقان و خروش. چو برخاست از دشت گرد سپاه، کس آمد بر رستم از دیدگاه، که آمد سپاهی چو کوه گران، همه رزم جویان کنداوران، ز تیغ دلیران هوا شد بنفش، درفتند با کابیانی درفش، بر آمد خروش سپاه از دروی، جهان شد پر از مردم جنگ جوی. خور و ماه گفتی به رنگ است ستاره به چنگ نهنگ اندر است سپهدار ترکان بر جنگ گرفتند گوپال و خنجر به چنگ بیامد سوی میمنه بارمان سپاهی ز ترکان دنان و دمان سوی میسره کهرم تیغ زن به در شاه با انجمن و از این روی رستم سپه برکشید هوا شد ز تیغ یلان ناپدید بیا راست بر میمنه گیو و توس سواران بیدار با پیل و کوس چو گودرز کشواد بر میسره حجیر و گران مایگان یک سره به در رستم زابلی زرهدار با خنجر کابلی تو گفتی نه شب بود پیدا نه روز نهان گشت خورشید گیتی فروز شد از سم اسپان زمین سنگ رنگ ز نیزه هوا و همچو پشت پلنگ تو گفتی هوا کوه آهن شده است سر کوه پر ترگ و جوشن شده است به ابرنده آمد سنان و درفش درفشیدن تیغ هاگه بنفش. بی آمد ز قلب سپه پیل سم، دلش پرز خون کرده چهره دو چنین گفت با شاه توران سپاه، که ای پر هنر خسرو و نیک خواه. گریدون که از من نداری دریغ، یکی بارب و جوشن و گرز و تیغ، ابا رستم امروز جنگ آورم همه نام او زیر ننگ آورم به پیش تو آرم سر و رخش او همان خود و تیغ جهان بخش او از او شاد شد جان افراسیاب سر نیزه بگذاشت از آفتاب به دو گفت که اینام نام بردار شیر همانا که پیلت نیارد بزیر اگر پیلتن را به چنگ آوری زمان برا ساید از داوری به توران چو تو کس نباشد به جا. به گنج و به تیغ و به تخت و کلاه به گردان سپه رندر آوری سرم سپارم تو را دختر و کشورم از ایران و توران دو بهران توست همان گوهر و گنج و شهران توست چو بشنید پیران غمی گشت سخت بیامد بر شاه خورشید بخت بدو گفت که این مرد برناب و تیز همی برتن خیش دارد ستیز همی در گمان افتد از نام خیش نیندیشد از کار فرجام خیش کسی سوی دوزخ نپوید به پا وگر خیر سوی دم اجده گر او با تهمتن نبرد آورد، سر خیش را زیر گرد آورد. شکسته شود دل گوان را به جنگ، بود این سخن نیز بر شاه ننگ. برادر تو دانی که کهتر بود فزونتر بر او مهر مهتر بود به پیران چنین گفت پس پیلسم سم که از این پهلوان دل ندارد دوشم که گر من کنم جنگ جنگی نهنگ نیارم به بخت تو بر شاه ننگ به پیش تو با نام بر چار گرد چه کردم تو دیدی ز من دست برد همانا کنون زورم افزون تر است شکستن دل من نه اندر است. براید به دست من این کار کرد به گرد در اختر بد مگرد چو بشنید زو این سخن شهریار یکی اسب شایسته کارزار به دو داد با تیغ و برگستوان همان نیزه و در و خود گوان بیا راستان جنگ را پیل سم همی راند چون شیر با باد و دم به ایرانیان گفت، رستم کجاست؟ که گوید که او روز جنگ اجده هاست؟ چو بشنید گیب این سخن، بردمید. بزد دست و تیغ از میان برکشید. بدو گفت، رستم به یک ترک جنگ نسازد، همانا که آیتش ننگ. براویختنداند و جنگی به هم، دمان گیو گودرز با پیلسم یکی نیزه زد گیو را از نهیب برون آمدش هر دو پا از رکیب فرامرز چون دید یار آمدش همی یار جنگی به کار آمدش یکی تیغ بر نیزه پیلسم بزد نیزه از تیغ او شد قلم دگر باور زد بر سر ترگ اوی شکسته شدان تیغ پرخاش جوی. همی گشت با آن دو یل پیل سم به میدان به شیر دو تهمتن ز قلب سپه بنگرید دو گرد دلیر و گران دید براویخت با یکی شیر مرد به ابران آورد از باد گرد. بدانست رستم که جز پیل سمز ترکان ندارد کسان زور و دم و دیگر که از نامور ور بخردان ز گفت ستار شمر موبدان ز اختر بد و نیک بشنوده بود جهان را چپ و راست پیموده بود که گر پیل سم از بد روزگار خرد یابد و پند آموزگار نبرده چونو در جهان سر به سر به ایران و توران نبندد کمر. همانا که او را زمان آمده است که ایدر به چنگم دمان آمده است. به بفرمود که از جای خیش مگر ناورندندکی پای پیش. شوم برگرایم تن پیلسم ببینم که دارد پی و شاخ و دم. یکی نیزه ی بار کش برگرفت، بیفشارد ران، ترگ بر سر گرفت. گران شد رکیب و سبک شد انان، به چشمن درآورد رخشان سنان. غمی گشت و بر لب برآورد کف، همی تاخت از قلب تا پیش صف. چنین گفت کی ای نام ور پیلسم، مرا خواستی تا بسوزی بدم؟ همی گفت و میتاخت بر سان گرد یکی کرد با او سخن در نبرد یکی نیزه زد بر کمرگاه اوی ز زین برگرفتش به کردار گوی همی تاخت تا قلب توران سپاه بیانداختش خار در قلبگاه چنین گفت کین را به دیبای زرد بپوشید که از گرد شد لاش برد. اینان را بپیچید زنجایگاه جایگاه بیامد دمان تا به قلب سپاه ببارید پیران ز مجگان سرشک تن پیل سم دور دید از پزشک دل لشکر و شاه توران سپاه شکسته شد و تیره شد رزمگاه خروش آمد از لشکر هر دو سوی ده و دار گردانه پرخاش جوی. خروشیدن کوس بر پشت پیل زهر زه سو همی رفت تا چند میل. زمین شد ز نعل سطوران سطوه. همه کوه دریا شد و دشت کوه. ز بس نعرب و ناله کرنای همی آسمان اندر آمد ز همی سنگ مرجان شد و خاک خون سرا و سر سر سروران شد نگون بکشتند چندان زهرد و گروه که شد خاک در و هامون چکو یکی باد برخاست از رزمگاه هوا را بپوشید گرد سپاه دو لشکر به هامون همی تاختند تا یک از دیگران باز نشناختند جهان چون شب تیره تاریک شد تو گفتی به شب روز نزدیک شد چنین گفت با لشکر افراسیاب که بیدار بختن در آمد به خواب اگر سستیارید یک تن به جنگ نماند مرا روزگار درنگ بر ایشان زهر سو کمین آورید به نیزه خورن در زمین آورید بیامد خود از قلب توران سپاه بر توس شد داغ دلکین خواه از ایران فراوان سپه را بکشت غمی شد دل توس و مود پشت بر رستم آمد یکی چار جوی که امروز از این رزم شد رنگ و بوی همه رزم گه شد چو دریای خون درفش سپهدار ایران نگون بیامد ز قلب سپه پیلتن پس او فرامرز با انجمن. سپردار بسیار در پیش بود که دلشان ز رستم بدندیش بود. همه خیش و پیوند افراسیاب، همه دل پرسکین و سر پرشتاب. تهمتن فراوان از ایشان بکشت، فرامرز و توسن درآمد آمد بپشت. چو افراسیابان درفش بنفش نگه کرد بر جایگاه درفش بدانست کان پیلتن رستم است سرافراز و از تخمه نیرم است براشفت افت بر سان جنگی پلنگ بیافشارد ران پیش او شد به جنگ چو رستم درفش سیه را بدید به کردار شیر ژیان بردمید به جوش آمدن نام بردار گرد، انان باری تیز تگ را سپرد. براویخت با سرکش افراسیاب، به پیگار خون رفت چون رود آب. یکی نیزه سالار توران سپاه، بزد بربر رستم کینخاه. سنان اندر آمد به بند کمر، به ببر بیان بر نبود کارگر. تهمتن، به کین اندر روی یکی نیزه زد بر سر اسب اوی